نمایندگان گرامی پارلمان اروپا، شخصیت‌های محترم، از دیدار شما بسیار خوشوقتم. ابتدا بگم جنگی که از روز جمعه 23 خرداد شروع شده آغاز یک مرحله خطیر در وضعیت ایران و همچنین درباره تحولات منطقه است. باید تاکید کنم که جنگ اصلی که از 44 سال پیش، یعنی دقیقاً از 30 خرداد سال 1360 آغاز شده همچنان در جریانه و جنگ مردم و مقاومت ایران با حاکمیت فاشیسم دینیه و راه حل اون هم سرنگونی این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران. تا اونجا که به موضوع اتمی برمیگرده، ما بارها خطاب به خامنه‌ای گفته و باز هم تکرار میکنیم: بفرمایید مذاکره کنید و دست از بمب اتمی بردارید. اما خامنه‌ای همچنان که همین امروز در پیام تلویزیونیش تکرار کرد، تن به این کار نمیدهد، زیرا بمب اتمی را ضامن بقای خودش و همچنین اعمال هژمونیش در کل منطقه و همچنین عقب نشینی از اون رو کوتاه‌ترین راه برای سرنگونی خودش میدونه. اون تمام قیمت رو از مردم بیپناه ایران میگیره و اونها رو در جنگ و اضطراب و ناامنی و آوارگی فرو میبره تا بتونه رژیمش رو حفظ کنه، به ویژه زنان و کودکان رو. ولی مردم ایران دیگه برای این رژیم فرصتی باقی نخواهند گذاشت و همچنان که گفتم این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران سرنگون خواهد شد. دو روز دیگه سالروز آغاز مقاومت سراسری در برابر فاشیسم دینیه. این روز همچنین روز شهیدان و زندانیان سیاسیه. واژه‌های شهیدان و زندانیان سیاسی هم داستان پر از درد از دست رفتن شکوفاترین گلهای جامعه ایرانه و هم نماد مقاومتیه که نخواسته در برابر فاشیسم دینی تسلیم بشه و بهای اون رو با سر بلند هرچی که باشد میپردازد و یقین دارد که به پیروزی و آزادی دست خواهد یافت. در 4 دهه گذشته کمتر لحظه‌ای مثل امروز آخوندها با مسئله بقای رژیمشون مواجه بودند. از این رو با کثرت اعدام‌ها به جنگ با مردم ایران برخاستند. از زمان روی کار اومدن پزشکیان 1350 زندانی اعدام شدند. شمار اعدام‌ها از ابتدای همین سال 2025 به 650 نفر میرسه که 2.5 برابر همین زمانبندی در سال گذشته است. حدود 60 زندانی سیاسی زیر حکم اعدام هستند همین لحظه. اتهام شمار زیادی از اونها عضویت در سازمان مجاهدین خلق. جرم اونها درخواست یک جامعه آزاد، دموکراتیک، عادلانه و بسامانه. من در اینجا عکس تعدادی از اونها که الان زیر حکم اعدام به سر میبرند با خودم دارم که اون رو شما میبینید. هر روز هم بر تعداد اونها افزوده میشه. در اعتراض به اعدام‌ها فریاد مردم ما هر روز رساتر میشه. یک صدای شجاعانه که بیش از 1 ساله طنین اون در ایران و جهان شنیده میشه. در مقابل ماموران خامنه‌ای
آزارهای ضد انسانی نسبت به زندانیان رو با انواع بهانه‌ها تشدید می‌کنند. مریم اکبری منفرد از 15 سال پیش در زندان به سر میبره و تنها جرم اون اینه که از اعضای خانواده مجاهدان شهیده. جرمش دادخواهی قتل عام شدگانه. آخوندها اما به اعدام در ایران و ترور در خارج بسنده نکردند. همزمان در حال برگزاری یک محاکمه غیابی برای سازمان مجاهدین و 104 تن از اعضا و مسئولان این جنبش هستند. هدف اینه که از یک طرف نسل جوانی رو که در مقابل رژیم به پا خواسته و به کانونهای شورشی رو میاره مرعوب کنند و از طرف دیگه برای اقدامات تروریستی علیه اعضای مقاومت در خارج از ایران و اعمال فشار به کشورهای میزبان اونها زمینه سازی کنند. اما نه شکنجه زندانیان، نه حلقه های دار و نه شیطان سازی و نه زدوبندهای دیپلماتیک دیگر نمیتواند مانع حرکت مردم ایران گردد. به ویژه مردمی که برای برپایی یک انقلاب دموکراتیک دارن مبارزه میکنند و قیمت اون رو هر چی که باشه میدند. و همونطور که رهبر مقاومت مسعود در روزهای اخیر گفت، ملت ایران با فرزندان رشیدش در صدد جنگ اصلی با قیام و سرنگونی است. دوستان عزیز، جنبش ما از 2 دهه پیش پرچم راه حل سوم رو در مقابل مسئله ایران و تعیین سیاست در مقابل اون برافراشته. یعنی گفته که راه حل نه مماشات با این آخوندهاست و نه جنگ و دخالت نظامی، بلکه تغییر دموکراتیک به دست مردم و مقاومت ایران امکان پذیر است. شورای ملی مقاومت از 4 دهه پیش برنامه‌ها و طرح‌های مدونی برای ایران آزاد فردا تصویب کرده. فشرده اون رو من در یک برنامه 10 ماده‌ای اولین بار در سال 1385 در شورای اروپا اعلام کردم. رؤوس این برنامه عبارت است از برقراری یک جمهوری دموکراتیک بر اساس جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد، خودمختاری ملیت‌ها، لغو حکم اعدام، قضایه مستقل و یک ایران غیر اتمی که پیوسته مدافع صلح در خاورمیانه است. اجازه بدین در این فرصت خطوط اصلی این دیدگاه رو به طور خلاصه توضیح بدم. نخستین که اونچه در این برنامه در نظر داریم بنای یک دموکراسی حقیقی و پیشرفته است. این دموکراسی با مشارکت مستقیم آحاد مردم که در تعیین سرنوشت خودشون دخالت کنند تضمین میشه. شورای ملی مقاومت اعتقاد خودش رو به این اصول با به رسمیت شناختن حق تصمیم گیری و حق تعیین سرنوشت توسط خود مردم ابراز کرده. از نظر ما حکومت باید در معرض رسیدگی مردم قرار بگیره. انتقاد همگانی باید مجاز باشه، به طوری که کسی نتونه از قدرت خودش برای مجبور ساختن مردم و یا ترسوندن اونها سوء استفاده کنه. شیوه اداره امور کشور از اداره یک استان تا یک شهر و یا هر واحد دیگر رو البته مجلس مؤسسان تعیین میکنه، اما
پرنسیپ مورد تأکید ما عبارت است از یک نظام دموکراتیک، به طوری که قدرت در هیچ نقطه‌ای نتونه انحصاری بشه و بتونه در سطح وسیعی میان مردم توزیع بشه. و دوم، در مورد یکی از مهمترین چالش‌های یک دموکراسی، یعنی اختلاف گرایش‌های سیاسی گوناگون. ما خواهان یک نظام کثرت‌گرا هستیم، اما دموکراسی چگونه میتواند میان گرایش‌های مختلف هماهنگی ایجاد کند؟ شورای ملی مقاومت در برنامه خودش این راه حل رو ارائه میکنه که همه مقامات باید بپذیرند که مشروعیت سیاسی اونها به گونه‌ای دموکراتیک از بوته آزمایش، نظرسنجی و انتخاب عمومی عبور کنند. شورا در این حال تاکید می‌کند که باید شیوه بحث و اقناع عمومی و آزاد رواج پیدا کند. اصل راهنمای ما همچنین این است که منافع اقلیت‌ها نباید تضییع شود. به عکس هویت‌های سیاسی، ملی، دینی و فرهنگی باید قادر باشند با برخورداری از حقوق شهروندی امکان مشارکت سیاسی و مؤثر داشته باشند. همچنین باید قادر باشند ارزش‌ها و اعتقادات خودشون و فرهنگ و زبان و اهداف تاریخی خودشون رو حفظ کنند و همچنین اونها رو اشاعه بدهند. این هم لازمه یک دموکراسی پایدار و هم ضرورت وحدت و یکپارچگی تمام ایران است. نکته سوم این است که در انتقال قدرت بعد از سرنگونی رژیم چه فرایندی رو در نظر داریم که تضمین کننده دموکراسی باشه. در مورد این فرایند اونچه که شورای ملی مقاومت در نظر داره روح اساسیش دموکراسیه، به نحوی که دولت موقت که برخواسته از جنبش مقاومته در حد اکثر 6 ماه مأموریتش به پایان میرسه. مأموریت اصلی این دولت برگزاری انتخابات عادلانه و آزاد برای تشکیل مجلس مؤسسانه. این مجلس مسئول تدوین قانون اساسی جمهوری جدیده و همچنین یک دولت برای اداره امور کشور تعیین میکنه. بنابراین دولت جدید برخواسته از تصمیم منتخبان مردم ایران است. این دولت در حالی که اداره کننده همه نهادهای اجرایی کشور است، خودش تحت هژمونی مجلس مؤسسان است. نکته چهارم این که برای اجرای این خطوط جنبش مقاومت از چه پشتوانه و چه توانایی‌هایی برخوردار است؟ توانایی‌های مقاومت برای چنین تضمینی طی چند دهه آزموده شده. یک جنبش سازمان یافته، شبکه‌ای از هزاران کانون شورشی در شهرهای ایران، استقلال و خودکفایی مالی و صفی طولانی از هواداران ذی‌صلاح و متخصص، یعنی کادرهای سازنده ایران آزاد فردا، همچنین اشرف سه در آلبانی که در برگیرنده مجاهدان آزادی و 1000 زن قهرمان است که از 4 دهه پیش زنان عهدهدار مواضع کلیدی در این مقاومت هستند و
حضور و مبارزه اونها الهام بخش زنان ایران در مبارزه برای آزادی در سراسر ایران علیه دیکتاتوری مذهبی زن ستیز آخوندی است. این توانمندی در برگیرنده یک سیاست صحیح است که در پرتو اون مقاومت ما اصلاح طلبی دروغین در درون این رژیم رو تا به حال افشا کرده. همچنین با بازگشت به دیکتاتوری پیشین مرزبندی کرده و با دفاع از شعار نه شاه نه شیخ مبارزه مردم ایران رو ارتقا داده. دوستان گرامی، این فرایند چکیده رنج و خون و تلاش و مبارزه پیگیر مردم ما برای آزادی و دموکراسی از انقلاب مشروطیت از 120 سال پیش تا به امروزه. هدف ما به دست گرفتن قدرت به هر قیمت نیست. هدف ما تضمین آزادی و دموکراسی و انتخاب آزادانه مردم به هر قیمت از اهداف بسیار در اولویت این جنبش و این مقاومته. این مقاومتی است برای احیای اصول انسانی و اخلاقی و به قول مسعود رهبر این مقاومت کار ما پیوند سیاست و شرافت است. در این لحظه خطیر از پارلمان اروپا انتظار داریم رهبری ابتکارات رو به عهده بگیره و بخواهد که اتحادیه اروپا مبارزه مردم ایران برای سرنگونی این رژیم فاشیسم دینی را و همچنین حقانیت نبرد جوانان ایران با سپاه پاسداران را به رسمیت بشناسد. از همه شما سپاسگزارم.